ما حنفیو یک افتخاری بزرگ داریم. اصلا بگیریم مکتب فقه حنفی، آنمی مکتب عبدالله بن مسعود و مکتب حضرت علیه. اساس عبدالله بن مسعود. این شخص حضرت عمر وقتی خلیفه شد، آنمی همراه عمار بن یاسر هر دوشب شهر کوفه فرستاد، شهر نوبنیاد. این کوفه در زمان خلافت حضرت عمر شدگی ایو. یک لگری و اینی بود. حضرت امر کرد همونجا گفت شهر بسازن. عمار ابن یاسر را به حیث امیر، حضرت عبدالله ابن مسعود را به حیث معلم فرستاده است. اینا به دست صحابه بزرگ پیغمبر را فرستادم برای تعلیم شما. و همین در مدت چند ساله حضرت عبدالله ابن مسعود کوفه را مرکز علم و فرهنگ اسلامی حتی جهانی کرد که دیگه عالما و خاری ها و بزرگای کوفه از مکه و مدینه دا زیادتر شده بودند و درجه دیگه تا شکوفته شهر کوفه. برای چی حضرت علی کوفه را پایتخت خلافتش تعیین کرد، دارالخلافت گرفتش. وقتی میگم داخل کوفه شد در همون زمان حضرت علی، میگه در یک شهر کوفه 4000 عالم رو به تعلیم دید. و هم بذوق وجد اومد گفت اصحاب ابن مسعود سروج هذه الامه. شاگردای عبدالله ابن مسعود چراغ‌های امتند. حقیقتا همین بزرگان را نگاه کنید، خوب در علم فقه، خوب در علم حدیث، خوب در حتی همین صرف نحو عربی، در تاریخ، همه مردم کوفه هم. حتی در قرائت، اونا قرای سبعه هستن که قرآن به هفت، این نهاد القرآن انزل علی سبعه احرف. همه قرای سبعه والله اعلم انا 3 نفرش کوفه هم. 3 نفر. عاصم بزرگترین ای همه معروفترین قرائت ها قرائت عاصم است با روایت حفص. این همه قرائتی که ما و شما میکنیم. همه قرآن های خودمون ما عبدالرحمنی و عبدالوحیدی و همه جنبی کیا قرائت عاصم با روایت حفص است. عاصم ای کوفه، حمزه ای کوفه، بعد آخرانش نمی امام کسایی شام میگن. همش کوفی اند این مردم. برای این یک مرکز شده بود دوی. الان سببگار شما حضرت عبدالله بن مسعود مرد خدا رو ببینه که با تنهایی از شهر را دیگرگون کرد. و صحابه ها هم همین را قبول داشتن. اون صحابه پیغمبر تری چی نبودن؟ بزرگای ملتن. میدونستن که حقیقتا اقتدا باید با ابوبکر و عمر کرده شود. میدونستن که عمار ابن یاسر یک پایگاه بسیار بزرگی داره در هدایت ارشادی مسلمانان. میدونستن که حضرت عبدالله ابن مسعود فقیه همین امت است. ولی در کتاب‌های حدیث اومده است یا مسئله را میروان از حضرت ابو موسی اشعری میپرسن و ازت جواب میگه، میگویند که نخست ایرش و عبدالله ابن مسعود میپرسه. من میگم حضرت مسئله چی نشیده باشه، این تماما دیگه خیلی جواب میگه. من میام پیش ابو موسی که حضرت میگن عبدالله ابن مسعود برعکس جواب دادی. خیلی گفت لا تسألونی مادام هذا حبر فیکم. تو زمان حبر یعنی عالم بینیویت بزرگ متبحیر، تو زمان همین بزرگوار در بینتونه من سوال نکرید، مسئله شرعی را ایو بپرسید. انا تمسکوا بعهد ابن ام عبد معناش هم میاد. حدیث بین این لفظ اومده. در جامع السنن ترمذی هم اومده است، اما ترمذی تصحیحش نکرده است، تحسینش هم نکرده است. اما امام حاکم در المستدرک علی صحیحین همین را آورده است، میگه به شرط شیخین و امام ذهبی در تلخیصش موافقت کرده گیه. وقتی که امام ذهبی موافقت میکنه او دیگه جای گپ نیست، قبول نکنه. فرا مفسر بود، فرای سیبای فرا. بله فرا مفسر است. بعد علم علمی صرف نحو است حضرت. بله اصلا این قصه غرض ای حلوا آنم توشه اخیرت آن جهود و مؤمن و ترسا مگر همراهی داشتن با هم در سفر. یک یهودی و یک نصرانی و یک مسلمان باری میگه در یک سفر همراه میرفتند. چون رسیدن این 3 همراه منزل هدیهشون آورد حلوا مقبله. در یک کاروانسرا فرمودن مسافرانه.
همین مسافر بیچاره دایم شکمش گشنه ای دایم احتیاج به طعام داره. اصلا همین کاروانسرا با جای همین مسافرای کمبغل قشاق ای اونایی که امکان شرایط داشتن اجاره بگرفتن خونه کسی نداشت با هم کاروانسرا در جام بشه. دام یک کنجک شیشتن سر خوشو در خاک آلوده گشنه یک آدمی میسنی آدمی هم تهجویی به دست دلش سوخت رفت یک کاسه حوله آورد شد نان گرم و صحن حلوای عسل برد آن که در ثوابش بد عمل بالای کاسه حوله ده باید نان دیگر هم تپرو خوندگی آورد. تخمه بودند آن دو بیگانه زیخور بود سا امروز آن مؤمن مگر یهودی و نصرانیش کموش و سیر نه اوژین کده بودن ای حضرت روزدار این بیچاره مسلمان ای ترسی هم که قطعی این مرد دیگه یگون لقمه شبهناک حرام نخورم روزه گرفته بود است روزدار بود است چون نماز شام آن حلوا رسید بود مؤمن مانده در جوع شدید وقتی همین نماز شام آورده است که وقتی افطار ای اون دو کس گفتن مو از خر پریم این شبش بین هم و فردایش خرید اون دو کس گفتن ای بچه مو نه اوژین کردیم شکم و سیره این را زفت رک بکنیم سهر بخیریم گفت مؤمن نکی ما خود سیتنیم چون خلاف افتاد پس قسمت کنیم هر کی خواهد قسمی خود بر جان زند هر کی خواهد تا سهر پنهان کند. این مسلمان گفت بچه او خشم و سیری من بشنیم این را به هر سیمون آوردیم جای تقسیمش کنیم هر کس خشمو که سیری مونه سهر بخری من گشنه موقع افطار بکنم حقیقت من بخورم. پس ورا گفتن از این حکمتگری قصد تو این است تا تنها خری گفتن تو مسلمان حیلگر این چی کیلوی تقسیم داره که یک کوسه اگه میخوایی که مونهمش مشکم و سر دیل مونه میکشد تو قبل خری کاری نمیشه. گفتن اقلیت باید به اکثریت اطاعت کنه من شگری همتری اکثریت با باطیل باشه دیگه بیچاره ای دست شکر نیویا زورش به یون نرسه گشنه مرگزیده خومی برا گشنه رنه دم یک خجگ رفت بیچاره خزید سرک شمون پس بخفتن آن شب و برخواستن بامدادان خیش و آراستن روی شستند دهان و هر یک داشت اندر ویرد راه و مسلک سر خو خیستن هر کس به همون رسم و آیین خودش عبادت خدا را انجام داد. یهودی خیس روش شوش روش طرفی بیت المقدس کرد چند آیه را تورات هم جنبیده خود ششت. نصرانی هم روی ناشوشته یک کریس کشیده او را اومد ششت. این مرده که خوب آب دسته را گرفت رفت طهارت کرد یک کشدتش کردن خیست اومد و گفتن که حضرت بیو اکه بخری گفت حالی من نه آماده شدم به نماز صبر کنی که نماز ما بخونم نمازم میگه با تجوید ترتیب بومدو خون یو در تعجب که این مردک این گشنه بود یک سوتکه شدی چی نخورده است عجب صبر تحمله داشتی عجب سرسپرده عبادتی خدا بودیم خلاص کرد و در برش و شیشت میگه که اونیا که گفت تا که هر یک خوابی پیش اون چی دید او دوش گو آور به پیش ای جود مردم شستریک نیستن این خونه سوختون با همه خیله و نیرنگ همه دنیا را اینطوری مسافر کردن. گفت بچه ها این کوسه همین خروک یک کسه یک پرسه یا کمی خوزی سه کسه هم پیشه گوریم بخیریم سیر نمیکنیم بهترش هر کس خوبی شب دیدگی شب بگه هر که خوابش بهتر این را او خورد خشمی هر مفضول را افضل برد همین خوبی کسی خوبی رحمانی باشه خوبی بهتر باشه عیشینی مادرش حلال بخورش ما دیگه دعوا نمیکنیم. پس جهود آورد آن چه دیده بود تا کجا شب روحی او گردیده بود در آقای مقصدی ورد دستی خودش شروع کرد گفت در شب موسی هم آمد به پیش بچه ها گفت شب حضرت موسی کریم در خواب اومد موسی را که حضرت عیسی گفته است که من برای تحکیم شریعت موسوی اومدگی موسی را که در قرآن شما مسلمان ها 136 مرتبه خدای تعالی نامش ذکر کرده است از همه بیشتر گربه بیند دنبه اندر خواب خیش همین گربه در خوابش میگه دنبه گوسفند در خواب میبینه این خونه سوخته همین تمام جنایات چونه به نام حضرت موسی سپیسد میکنن میگه همین قصه ها تأثیری خیلی دارن آخری همین یک روز در یک جشتگی تلویزیون زندگی
بازی بسکتبال رفته است. ایامی کانالی تاجیکستان نشونش دادیسم نمیدونم کانالی ورزش بود چی بود. بعد میگه که خواست که گل بزنه که بسکتبال هم تری حلقه شده دارد. همون دیکتر تاجیکی گپ زده است که نه نشد گفت. گربه بینه دنبه اندر خواب خیر. ماشاءالله گفتم این کسی هسته بخلیسی موهای. این من گفته گیرم دیگه مخلیص است. از پای موسی شدم تا کوه تور. هر سیمون گشتیم مستغرق زنور. حضرت موسی دست ما گرفت کوه تور رو بود. تا سحر در همین نور الهی غرقه و عبادت و ذکر مشغول بود. عید خوب نمیشود. موسی الله حقی ما هست. بعد از اون ترسا در آمد در کل. این نصرانی گفت قبول کردی؟ بیا که مورم خوب نکن که نموخی. با میگه نصرانی شروع کرد که مسیح همرو نمودن در منام. من شدم با او به چهارم آسمان مسکن مأوای خورشید جهان. گفت خوبی تو خوبی خوشروی، حقیقتا خوبی رحمانی اینه که خوبی زمینی هست. من خوبی آسمانی دیدم. حضرت عیسی را در خوابم دیدم. گریف میگه عثمانی چهارم بود. اصلا در حدیث اومده است نزد ما مسلمانو ما یقین میدونیم که حضرت عیسی علیه السلام با حضرت همین تا سحر هم میگه ملائکه آچرد شدگی ما را زیارت کردن. خوبی تو در پای خوبی ما نمیبروی مقصد. حلوا حکیمه های مسلمان خب های. بعد گفتن تو جوره خوب ندیدی. پس مسلمان گفت ای یارانی من پیشم آمد مصطفی صلی الله علیه و سلم سلطان و چو گفت منم خواب دیدم. ما مسلمان ها گفت در خواب دروغ نمیگه. زیرا پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفته است که بدترین دروغی است که شخص خواب نبینه و بعد دروغ بگه من خواب دیدم. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم هر کس در خواب ببینه حقیقتا دیدگیش. و حضرت میگه من رآنی فی المنام فقط رآنی فإن الشیطان لا یتمثل بی. هر کسی مرا در خواب دیده است حقیقتا دیده است. شیطان هیچ وقت شکل و صورت محمد صلی الله علیه و سلم گرفتن نمیتونه. همین خوبی حق بود. میگه همین نیمی شب میگه حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم مثل ماهی شب 14 میگه همین دریای کروسر رو درآمد. پس مرا گفت اون یکی بر تور تاخت با کلمی حق نردی عشق باخت. آن دیگر را عیسی صاحب پیران برد بر فرق چهارم آسمان. یک خانواد گفت خوب میکنی میگردی تو چیکار کردستی؟ و کنتم خیر امت گجاشی شما بهترین امت هستی. و تو درک نداری او رفیق یهودی مقصد که قطعی حضرت موسی که تور در رفته است با ذکر مشغول. و او رفیق نصرانی تا حضرت عیسی آسمانی چهارم برده است در اونجا ملائکه ها زیارتش میکنند. خوب میکنی تا همیتا خیز ای مقصد ای سلیم گولی و پسمانده هین برجه بر کوزه حلوا میشه. خیز ای پسمانده دیده ضرر بار اون حلوای یخنی رو بخور. ای هممون دی تو روزه داری ترا افطارت عبادت های. او مرده ها غرق عبادت دیگه در یادی خراب نیستن. بخیطه اقلا هم افطار کشکم اختصیر که میشینی همیتا. این گپ وقتی گفت پریدم که استر کوسه را میگیرم کوسه را بروی توقع خولی بود. حضرت شب زد از توش دیشته تو زدش داده مونش. پس مرا گفتن آنگاه ای عجب ای حریص تو خوردی تو حلوا و حلب. خب چه گفتم تو پس مرا گفتن آنگاه ای حریص ای عجب تو خوردی تو حلوا و خبیث. تو نو پرسیده گفت حقی ما را خوردی؟ جهود میگه اونجا حقی ما را هم بود تو چخیل نو پرسیده حقی ما را میخوری. گفت چون فرمود آن شاه مطاع من کیم تا کی نمایم امتناع. وقتی گفت شاه مطاع شاهی که اطاعتش فرضه محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرمود من سگی کجا هستم که فرمان پیغمبر خود من نبرم. تو جهود از امر موسی سر کشی گر بخوانه در خشی یا ناخشی. تا یهودی گفت تمام جنایات رو به شریعت موسی و به حضرت موسی سپیسد میکنه. اگر حضرت موسی امرت کنه اجرا نمیکنی.
تو مسیحی هیچ از امر مسیح سرتوانی توف در خیر قبیل. شما مسیحی ها حضرت عیسی را نعوذ بالله خدا میگن، پسر خدا میگن. اگر بالفرض فرمان تو داد اجرا نمیکنه، من زی فخر انبیا سرجان کشم، خوردم حلوا و این دم سر کشم. سروری پیغمبرا فرمانم داده است، چخیل من اجرا نمیکنم. با خدا قسم اگر جان من میگو فیدا میکردم، ولی کو گیش نمیدم این حلوا را حلوای با مزه شیرین است. پس ورا گفتن والله خوابی راست تو بدیدی وین به از 100 خوابی ماست. خلاصه کرد جو قسم به خدا خوابی راستی حقیقی را دیدی. ای هم اساسیش که خوابی پلیز دیدی. من به خاطر یک کاسه حلوا روم سیاه کردم، خدمت حضرت موسی خوش کردم که تو رفتم ایران نوشگری شب بکنم این با دروغ گریف اسمونی کرد در اسمون برآوردش. همین خواب حقیقی و خواب فایده‌ناک تا دیده قسم به الله. حتی میگم که مقصد این حولو نیست یا که ما مسلمان‌ها الحمدلله رب العالمین پیامبر داریم که اگر چنده که شافع روز جزا، اگر چنده که صاحب شفاعت، چنده که اکثر اهل جنت امتاش تشکیل میکنن، اگر چنده که بشارت خداوندی است براش که ای هم آخر و پیامبری مقصود است فردا روز قیامت قبل از همه داخل جنت میشه و امتش. اما ما را نگفتن بخیره بچره بگردی من هستم که شفاعت میکنم. نه، تأکیدی در تأکید حضرت فرموده است که هشتونه در سر تو بگیره، هشتونه در سر تو بگیره که هر کس سوال و جواب خیچه خودش میکنه. بخاری روایت میکنه میگه باری حضرت صلی الله علیه وسلم بالای کی صفا بود مد، یعنی بعد فتح مکه مکرمه گفت یا معشر القریش اشتروا انفسکم لا اغنی عنکم من الله شیئا. ای قریشی ها گفت هشتونه در سر تو بگیرید، جانتون خودتون بخرید برای روز قیامت آماده باشید که خدای نکرده اگر کاری از شما واقع شده باشه فردا روز قیامت یه دستی من کاری سوخته نیست نگن که قریشی هم شهری مای پشتی اونا میگیرن. بعد حضرت حلقه را تنگتر کرد، ببینید یا بنی عبد مناف لا اغنی عنکم من الله شیئا. فرزندای عبد مناف، عبد مناف بابا کلون پیامبر صلی الله علیه و سلم پدر شد، یعنی عبد مناف پدری هاشیم است. بنی عبد مناف که گفت اینجا هاشمی ها را میدرویند، بنی امیه را در اینجا میدرویند، مطلبی ها را میدرویند، نوفلی ها را میدرویند، همه اینا را در بر گرفته. گفت فردا روز قیامت گفت ای دستی من کاری سوخته نیست، اگر خدای نکرده غضب خدا را بیاره. حضرت با حلقه را تنگتر کرد، گفت یا عباس امک شد لا اغنی عنک من الله شیئا. اشته در سر بگید تو نگو که من امک حضرت. حضرت عباس دوست می داشت، در روایت زیاد اومده است یا عباس یا عماه میگفت. گفت یا عباس گفت اشته در سرت بگی که فردا روز قیامت سوال و جواب خودت میتی ولا تزیر و وازرة وزر اخرى. و حضرت بی صفیه را دید عمه شد، گفت یا صفیه عمت رسول الله صلی الله علیه و سلم لا اغنی عنک من الله شیئا. ای صفیه عمه پیغمبر تو نگو که من مشتی پرم، من زنکم شاید پشتی مردکار را نگیرد. گفت فردا روز قیامت خدای نکرده اگر پروردگار ای تو راضی نباشه ای دستی من دیگه هیچ کار نمیآید. بعد حضرت بنو دو چشمش به فاطمه زهرا مراجعت کرد. فاطمه یکی سیده زنهای اهل جنت است. گفت یا فاطمه بنت محمد صلی الله علیه و سلم سلینی ما شئت من الدنیا لا اغنی عنک من الله شیئا. ای فاطمه دختر محمد صلی الله علیه و سلم اگر چیزی طلب داری در همین دنیا طلب کن، اگر ای عهدهش برون برات مهیا میکنه. اما فردا روز قیامت دیگه ای دستی پدرکار سوختن. اگر خدای نباشد زیبنده خشنود شفاعتی همه پیغمبران ندارد سود. قل لله شفاعت جمیعا. میبینه این ایک پیغمبران که اخی یقین است که حضرت میگه شفاعتی لاهل الکبائر من امتی. همین جای شک شبهه نیست که حضرت صلی الله علیه و سلم گفت که
اما کل امتی یدخلون الجنه الا من ابا. می‌روی؟ اما تأکیدی در تأکید گفته است که هشت رو در سر تو بگیره که در روزی که بین الله و بین مخلوق بین بنده نه حجاب است نه ترجمان است، هر کس سوال جواب خودش میکنه. انا به این خاطر مسلمان حقیقی باشه او به توشه نمیره، اما حلوش قطعی شد. ما مثل یهودیان نمیگیم که ما مردمی برگزیده هستیم، خداوند آتش جهنم از ما دور کرده است. ما مثل نصرانیان نمیگیم که حضرت عیسی اومد خچه برای ما قربان کرد، نعوذ بالله، جان ما را خرید است دیگه ما جنت میریم. نه، ما میدونیم که پیامبر ما بزرگترین پیامبر است، شریفترین مخلوقات الله است. اما میدونیم که حضرت صلی الله علیه و آله ما را تاکید کرده است که ما پشتون در سر تو بگیره که توشه نداشته باشی، عمل نداشته باشی. وای به حال سبحان الله. در اون خونقوهش صحبت دوره اطراف یعنی عمل که رو پشتون در سر تو بگیره پگه ای عمل کسیده میشه. همه در اتفاق خدای تعالی در همون مجلس ابو علی سینور هم بود از شیخ رئیس و هم یکی چشمش در ابو علی میغلطه و میگه یا شیخ رئیس نمازات هم میخونی، روزه هم میگیری، عمل چخیله؟ و شیخ رئیس هم شاعر بکو، حق شاعری داشت، بداحت هم میگه مایم به عفو او تولا کرده، از طاعت معصیت تبرا کرده. اونجا که عنایتی تو باشد ناکرده چه کرده، کرده چه ناکرده. مقصد ما تکیه به عفو الله داریم. اگر عنایت پروردگار کشید کردگی مثل نکردگی میشه و نکردگی مثل کردگی، که این حضرت هم بداحتاً جواب شمیته شد. ولی همین حضرت ابو سعید ابوالخیر بسیاری مردم بچورو نمیدونن. دیوان روایات به حد کلان داره، با درجه روایات سفته و بزرگ داره که یکی از بزرگترین روایی سرایی ادبیات خود داره. نه که از بس که مسلمان های سر تا پا اکثر ایجادیاتش عشق خدا و عشق پیغمبره، همون را کم چوب میکنن و چوب کم میبینن متاسفانه. این دوره سویتی هم خیلی. حضرت با شیخ رئیس جواب میکنه عینک نکرده و بدیها کرده، آنگه به خلاصی خود تمنا کرده، بر عفو مکن تکیه که هرگز نبود، ناکرده چه کرده، کرده چه ناکرده. بیشتر از سرت میگی هیچ وقت کردگی رنگی نکردگی و نکردگی مثل کردگی نمیشه. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوی. فاسق با مؤمن حقیقی برابره هرگز یو برابر نمیشه. این تاکید برای همه اسلام میگیره. نه که اگه در لباس نظم حضرت مولوی بسیار زیبا کرده پیشنهاد کرده است. بسیار شخصی سیاستمدار بود. یک شخصی خیلی چی جای گفته او داره که ابو مسلم خراسانی را کشته است. همون شخصی که سببگاری اساسی به سر قدرت آمدن ابو سیاه گشته او را کشته است. شخصی که امام اعظم ابو حنیفه را به خاطر آنکه وظیفه و منصب قضا را قبول نکرد گرفت حبس زندانیش کرد، شلاقش میفرمود. ولی در بعضی روایات اومده است که میگه با ضرب یا شلاق ها افگار شد حضرت، آخر الامر حتی زهر دادن کشتنش. در طریق ورسی هم است. شخصی که از سیاستش دنیا میلرزید، یک دولت بی نهایت کلان در اختیارش. با مدینه منوره اومد به زیارت روضه شریف پیامبر صلی الله علیه و سلم. در مسجد رو اومد بلند گپ سر کرد. حضرت امام مالک ابن انس رحمه الله تعالی، امام اهل سنت و الجماعه، قضای ازیدی در مسجد بود، در نماز بود است، منتظر نماز فرض ایستادگی است. وقت گپزنی او را دید، به یک غرور و تکبر در مسجد خانه خدا. او مردکو مرد بودن، ولی خودمون با او قیاس میکنیم. به خدا قسم و یک همین کودکی که نرخ سبزی را پیاز فرق نمیکنه و تر از خش فرق نمیکنه، از او کودکو هیچ تفاوتی نداره. نزدش اومد گفت یا امیر المؤمنین لا ترفع صوتك فی هذا المسجد. یا امیر المؤمنین گفت اینجا صدات بلند نکن، این قصر پادشاهی تو نیست، اینجا خانه الله هست، روضه شریفه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم.
فإن الله تعالى أدب قوما فقال يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. خداوند یک گروهی از بنده‌هاش ادب داد، تعلیم داد. گفت کسایی که دعوای ایمانداری میکنه، ای کسایی که دعوای مسلمانی میکنه، صداتون از صدای پیامبر صلی الله علیه و سلم بلند نکنه. در پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم آوازی بلند قطع گپ نزنه. و مدح قوما فقال این الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى له مغفرة و اجر عظیم. خداوند متعال یک ایده از بنده‌هاش مدح ستایش کرد. گفت او بیشک کسایی که نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم خاموشی را اختیار میکنند، خاموش و آرام میایستند و گوش میاندازند، اینا کسایی هستند که از امتحان پروردگار سربلندانه گذشتند. اینا را البته که مغفرت خدا و رحمت خدا و عطای خدا انتظار است و پاداش بینهایت بزرگی انشاءالله در انتظار شما. بزرگتر از این میشه و که همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم حشرت کنند، در فردوس اعلی جاد بتند. و ذم قوما فقال این الذين ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون. الله ذوالجلال یک ایده از بنده‌هاش میگه مذمت کرد، تنقید کرد. گفت بیشک او کسایی که بی‌ادبانه از پشت دیوار صدا میکنن یا محمد نزد ما خارجه گفته داد و فیغان میکنن، اینا کسایی هستند که عقل فراست ندارند. حتی اندیشه نمیکنن که اگر فرد روز قیامت شفاعتی تو نباشه روشان سیاه میشود. و این حرمته میتا که حرمته حیا. گفت یا امیر المؤمنین احترام پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد وفاتش مثل احترام حضرت در زمان حیات شد. هوشتا در سرت بگی که در نزد روضه شریفه پیغمبر صلی الله علیه و سلم قرار داری. وقتی مرد خدا با صلابت این سخن گفت، میگه فاستکان له المنصور، همو المنصور به همو سیاست و به همو غرور و تکبرش سری تسلیم فرود آورد. بس از گفت توبه کردم یا آواز بنا ببرم. در هر موضع هر مکانی که امری به معروف شود، اوکی امری به معروف از چی است؟ از آیه قرآن، از احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم، گفتار بزرگای دین مبین اسلام. در اوجا دیگه گپ دنیا حرام می شود، فش کردن به همدیگر حرام، گپ انداختن حرام. در جایی که شیشته اگر میخواهی که برکت بیوه، میخواهی که همین علم نافع خدای تعالی براتون عطا کنه، گوش به اندازه برادرها. بابای حاجی این همین سوالای میته، قسم به خدا اگر همه همین خطیبه و اماما را جمع کنیم، هم بابای حاجی سوالشو بوده، من یقین دارم که 95% نمیدونم. همین را از کجا گرفت؟ گوش کرد، در ذهنش گرفت، در همین علم. اکثر صحابه پیغمبر خط سواد خواندن و نوشتن نداشتن، گوش کردن، در ذهنشون گرفتن، عالم تعلیم دادن، معلم بشرن. در محفل با او خاطر محفل تشکیل میکنن که یک فایده و استفاده ببری. اخی پروردگار فرزندای بابای حاجی را در پناه امن اسمتش محفوظ بود. خداوند دولت شونه از این زیادتر کنه. پروردگار برکت نصرت شون بده. برو هستن. اگه یعجوج و معجوج چیزی که در تاریخ اومده است، قومتشو میگه پستای، ایمیانه حتی پسترای. گوشای دراز دارن، بنی منقه دارن، چشمای تنگ دارن، مثل مردمی هندو خیتای، مثل مردمی مغول و همین شکل صورتن. به نهایت سرشمارن. از همه عجیبش همه که عقل فراست ندارن. بسیار مردم امتری به عقل به فراستن. هر چیزی که میفتیان بخوردیان. از این نقطه نظر بگیری از ترک دیده با همه مردم خیتای شباهتی بیشتر دارن. مقصد که اومدنشو حقه. در زمانی که مسلمان ها تحت سروری عیسی علیه السلام غلبه میکنن، این هم یک امتحان پروردگاره. همون وقت یعجوج و معجوج همون صدی ذوالقرنین سراخ میکنن و میبروین.
میویان دیگه یگون لشکر دمی رشت نگرفتن نمیتونن. هر چیزی که در راه میوان میکشن و میخرن و غارت میکنن. خود حضرت عیسی علیه السلام همراه مؤمنان با کوه پناه میبرن، با قلعه ها پناه میبرن، پنهان میشوند. میویان تمام کره زمین هم میگیرن. در لب بحر میرسن میگن که دیگه جوی نمونده است که ما نگیریم. بعد با دعای حضرت عیسی و حکمت الهی قدرت پروردگار هم یک وبای در بینشون میغلطه، یک ویروسه همش قتل میکنه، همش میبرن. هم یک شرطه همش میبرن. با درجه مرده زیاد میشه که همون بو و تف و مقصد آگنده شو دیگه همه کائنات فرو میگیرن. دیگه انسان ها قوت او را گور کردن و نیست کردن ندارن. بعد میگه حضرت عیسی علیه السلام نزد پروردگار دعا میکنه و تضرع میکنه، یک برون میبره. عجیب یک در ابتدا یک برون غوث میبره، میگه بسیار لذیذه، هم رنگ لطفه وری غوث کنیم تا چسبه کنیم. بعد میگه وقتی که همون برون برید این شاید به خاطر اون باشه که همون بیماری های سیریت کننده را نیست کرده، برای چی بگم برای پاک کردن ای. بعدا برون سیل اومد برید همش هم میشوه میگیره بحر را میاندازه، بحرها و اقیانوس ها پر میشود. یا به خوراک نهنگا و ماهیا و حیوانات بحری میشوند، همه میرون میخورن. همین یعجوج و معجوج هم مقصد که با اومدنشو ایمان داریم که میآیند. یا غضب پروردگار یا امتحان الهی است. اما این شکل صورت که اولاد چنگیز خانن اولاد فلانن آخه اینو پیش از چنگیز خان بودن. اگر اصل بگیری وقتی ذوالقرنین بود چنگیز خان ای کجا بود؟ ذوالقرنین خیلی پیش است. یک قومی هستن مقصد از همین اصلش همین است که از بنی بشرند، اما چگونگی و در کجا بودن استاد برای ما را آشکار نیست، برای ما را معلوم نیست. شاید اما ولی فیلم های فانتاستیک که میگیرن که ازمرینی های دیگه است. این یک مقصد که این کره زمین در زندگی میکنن در دیگر ازمرینی زندگی میکنن، دیگر نمیفهمیش، دیگر دیدن نمیتونی. شاید همون خیلی باشه. مثل که این جین ها را ما نمیبینیم تو زمانی که تعرض نکنن، تو زمانی که شکل صورت نگیرن دیدشون نمیتونیم که. شاید همون خیلی باشه و روزی که همون امر پروردگار میشه و مقصد همون نشانه قیامت که واقع میشه و خارج میشن به اذن پروردگار، همش کشته و هلاک میشن. اینا را با نام گوگ و ماگوگ در بیبلی هست. روسی خطیرم تمام کتابای آسمانی در همین چیز اومدگی است. یکون دعوا و یکون جنجال داشته باشی خبری ما یکون جو قرض کولک نمیاریم بتیم که این گریانش که زنک با خدا من 100 روزیم. سبحان الله. این فرزند من در بالای منبر دیدم دلم گم شد، حواسم کرد، ندانسته در حق خودم دعا کردم. فقط زنک با خدا قسم گفت غیرتی تو، جرأتی تو، ناموسی تو ایما زیادتر بود است. من هیچ وقت دلم نمیشه که بدو شد ما در یک فرزند صرف کنم. 30,000 درهم در یک فرزند صرف کنم. شاید یک مقدارش صرف میکردم، اما همش همین یکی این غیرتی تو غیرتی مردارم بودتر و بودتر. سبحان الله. الام مدرستون اذا اعددتها اعددت قوما طیب الاعراق. مادر مدرسه است. وقتی این مادر وقتی که تعلیم تربیه خوبی و یک نسل را به وجود میاره که انشالله در عروقش خونی تازه در جریان است. ولی بسیار مهم است تعلیم تربیه فرزند. اگه این قریالی جان ما خیلی کفت خدای بزرگ نصیبش گرداند این جفتی دلخواه. به خاطر چی؟ به خاطر اون که تأثیری که مادر در فرزندو داره پدر داشته نمیتونه. پدری بیچاره بسیاری وقت پشتیکار بار زندگی و تأمین معیشت روزگار. مادری که قرآن خونه امکان نداره که یکون فرزندش از قرآن غافل مانند. مادری که نماز خونه امکان نداره که یکون فرزندش بی نماز باشه. مادری که مستوره میبینی همه دختراش مستوره هستن از خوبی. تأثیر اساسی را در عائله مادر میگذاره. حق مادر، خدمت مادر خیلی بالاتر و بالاتر است. اما خدای بزرگ این طفلک داده است که پدرم حافظ قرآن، ماشاءالله. پدر رهبر خانه، قوام خانه،
انشالله خم کرد و کنترل کنه و از بالا نگاه کنه و اخلاق و آداب شباب و آموزانه انشالله نور علی نور میشه و یک فرزند میشه و که انشالله انگشت‌نمای خاص عام میگرده. حضرت علامه اقبال لاهوری را همت میشناسه. این شخصیت یک آدمی هست که تمام عالم اسلام میشناسش. همین شخصیت خطر شخصیتی بزرگه. نجو خانم یک کس کاتبی بگیم لیگ دولت‌های اسلامی بوده است. میگه اعلان شد که این آدم فارسی زبان، همین شخصی که کاتب میگه اعلان شد که محمد اقبال لاهوری نوبت قطعی علما میگه برو اومدن گپ زدستین اطراف دین و دیانت، اطراف تاریخ دین. حتی نوبت همین هندوستان شد، اعلان کردن که از هندوستان نماینده مسلمانای هندوستان محمد اقبال لاهوری. کسی نمیشناسش میگه ای شرکت کننده ای جمله من خودم میگه نمیشناسمش. روان میگه به زبان انگلیسی گپ زد، صحبتش خلاص کرده، در آخر میگه یک چند مصرع شعر گفت به زبان فارسی. از بس که میگه اونجا فارسی زبان من بدم، گفتم که بگه ترجمه کن. گفت تاریخ چه بر کناره اندلس سفینه سوخت، گفتند کاری تو زنگاهی خیرت خطاست. دوریم از سواد وطن باز چون رسیم، ترکی سبب زیروی شریعت کجا رواست. طارق ابن زیاد سرلشکر مسلمان وقتی میگه اندلس رفتن، همین گیبرالتر هم جبل طارق های که طارق بنام هم نامگذاری شده است. میگه هم کشتی ها را فرمید که علا بزنه، همراهش 12,000 لشکر بوده است از مسلمان ها، اکثریتش بربری ها بودن. گفتن وقتی که آتش زد میگه اومدن کشتاش گرفتن که تو چیکار کردی؟ اوی کاری تو کردی نه از روی منطق درسته نه از روی شریعت درسته. یگانه وسیله رسیدن ما به وطن همین کشتی ها بود، تو کشتی ها را علو زدی، چخیل ما با وطن میگرده میری؟ میگه خندید دست خیر به شمشیر بود و گفت هر ملک ملکی ماست که ملکی خدای ماست. خندید گفت اینجا کجای به شما؟ همین ملک پروردگار این ملک شما های دیگه، ملک من ملک شما و ملک ما نکنه. این همینطوری مردکا بودن که الحمدلله امروز در تمام اطراف و اکناف عالم نگاه میکنیم مسلمان ها هستن. هر کس گیردی خونه خچه میگرفت میشش از کجا اسلام جهانگیر میشه. همین شخصیت میگه وقتی اکش هیچ وقت ترجمه مثل اصل نمیشه وکو من که میگه به عربی ترجمه کردم، تمام مردم با ندای الله اکبر ایجاشو خستم میگه. همین خیلی میگه یک شهرت جهانی یافت. همین حضرت همه دوست میداریم. ببینه افتخاری ما و شما هایی. بزرگترین شاعری فارسی زبان اصلی بیستش میگن ایران. اگر چند فارسی آزاد گپ زدن نمیتونست است، اما شعرش از شعرهای تمام این فارسی زبان اصلی بیست بلو نیستن. همه حضرت اطراف آن که چرا راه خدا را انتخاب کرد، چی سبب شد که آدمی که در میونخن خونده است، در کمبریج خونده است، در اروپا خوندگی تعلیم اروپایی گرفته است، گمراه نشده اما غیر جدی در شریعت باقی ماند که او فلسفه خوندگی او دکتر علم فلسفی است. در همون شب و روز این محبتی که این بدین داره به خدا قسم ای کاش که ما ای هزار یک حصه‌ش هم داشتیم. یک قصه ترجمه حالی آورده است. میگه سائل مثل قضای مبرمه، در بردر ما زد صدای پیهمه، از غضب چوب شکستم بر سرش، حاصل دریوزه افتاد از برش. یا سحر میگه من جوان بودم خواب بودم، یک گدا اومده است و همه اساقتی میگه در همین تنهی در سخت گفته است که یگون آدم زنده هسته به خاطر خدا یگون چیم بتین. ای خواب بیدارم کرد میگه بسیاری بد داد و فیغان کرد. ای خشم غضب که خواب ما پروندی میگه اومدم اساش گرفتم در سرش زدم، سرش مقصد که کفید. همون چیزایی که تل بیده بده در تای کشش بود همش میگه در زمین ریخت. از مزاج من پدر افسرده گشت، لالزاری چهره اش پژمرده گشت. وقتی پدر میگه کاری ما را دید همین خیل میگه افسرده و محزون اشید که بسیار ناراحت شید. میگه نزدم اومد گفت فردا امتی خیر و رسول گیر داید پیش این آن مولای کل،
گفت اندیشه نکردی بچم که روزی میشود که تمام امتهای حضرت صلی الله علیه و سلم پروانوار گردی حضرت هم میگیرند. ببین حافظان امت برنای او، عالمان حکمت رعنای او، هم شهیدانی که دین را حجتند مثل انجم از برای امتند. آخی تمام بزرگا، تمام عالما، تمام قاریا، تمام شهدا، تمام صلحا، حتی گناهگارا به خاطر آنکه طلب شفاعت کنند از پیغمبر صلی الله علیه و سلم که حضرت گفته است شفاعت لاهل الکبائر من امتی، همه میگه در گردی همه حضرت جمع شدگیم. در میان انجمن گردد بلند ناله های این گدای دردمند، همه وقت میگه این همی گدا ببرایا و بگه یا رسول الله این همی موسفید و همین ریشی سفیدش فرزنش تربیه نکرد، در دهنی دری خونش اومدم زدن سر مکه فوندن. ای سیراتت مشکل از بی مرکبی، من چی پرسم، من چی گویم چه مرا پرسد نبی. خداوند گذشتن پول سیرات برات مشکل بگردونه، گفت که اگر حضرت صلی الله علیه و سلم سوالم کنم من در جواب حضرت چی میگم، روم سیاه چی جواب میگم. حق جوانی مسلم با تو سپرد، حق یک بچه فرزندی نازنینی به کم و کاست برای تو عطا کرد، فرزند عطای پروردگاره. حق جوانی مسلم با تو سپرد، کو نصیب از دبستانت نبود. خدای تعالی که فرزندی نازنین نداد، تو برای تعلیم تربیتش چی کوشش کردی، چی سعی کردی؟ مردم خلقها و ملتها را نصیحت میکنن، تعلیم میتن، برای راست هدایت میکنن، تو نخواهم یک فرزنده که خطا تعلیم داده نتونی. من چی میگم؟ سبحان الله. یا ربی بچه‌ام گفت پیش از اون که کاری میکنی خوب اندیشه کن، انما اجتماع مردم در اطراف خیر البشر در ذهنت باشه. باز این ریشی سفیدی من نگر، لرزه بیم و امیدی من نگر. با پدر این کاری نازیبا مکن، پیش مولا بنده را رسوا مکن. ریشی سفید من نمیبینی. آخه من در همین فکری گناه های خودم که پیش پروردگار چی جواب میگفتم باشم، تی خیلی نوجوان مردی نده در حقی پدر، مرا شرمنده و سیاه نکن. برای که هر کدام ما و شما مسئول هستیم، در پیش پروردگار جواب میگیم. همین فرزنده که از خوردی پدر و مادر مسلمان داره نصیحتش کردیم، به خدا قسم در گجایش میبینیش معلومه، در هر وظیفه و منصب کار کنه معلومه، هر پایه علمی که قرار داشته باشه معلومه. اما فرزنده که از خوردی از پدر نصیحت نشنید، اصلاح نشید، خشتی اول کجله موندن، بیچاره پدر و مادر در عذاب. پدر و مادر مردیان رفتیان فقط لعنت میشنود، فقط دشنام حقارت میشنود. از همین خاطر همیشه سعی کنیم باید همیشه در اندیشه او باشیم که آخه پگاه ما و شما پرسیده میشویم، از رعیت ها پرسیده میشویم. انشالله من یقین دارم